چی شد که مجموعه بیاد موندنی اساسینز کرید دیگه اون حس و حال سابق رو نداره؟ در عناوین جدید این مجموعه دیگه از نبردهای فلسفی اصیل بین اساسین ها و تمپلارها خبری نیست. در دوران طلایی سگانه اتزیو داستان فقط انتقام نبود، یک سفر عمیق بود که با کشف رازهای یک تمدن فرازمینی و مصنوعات مرموزشون گره خورده بود. این عناصر ماورالطبیعه به دنیای بازی عمقی اسرارآمیز و جذاب میبخشید. امروز این لایه مرموز به حاشیه رفته و داستان به درگیری‌های شخصی تقلیل پیدا کرده. با وجود نقشه‌های عظیم، بازی‌های جدید به چکلیستی از فعالیت‌های تکراری تبدیل شدند. پاکسازی دژها، جمع‌آوری منابع و گرایند یا همون خرحمالی برای ارتقا. دیگه از اون طراحی مأموریت‌های هوشمندانه و روایت متمرکز سگانه اتزیو خبری نیست. مفهوم یک قاتل مرموز که با دقت و در سایه عمل میکنه جای خود رو به یک جنگجوی تمام عیار داده. پارکور روون و مخفیکاری قربانی نقشه‌های بزرگ و نبردهای شلوغ شدن. اساسینز کرید با رها کردن ریشه‌هایی که روزی جادوش میکرد مخاطب رو در دنیایی وسیع اما تهی تنها گذاشت.